سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. اگر امکانیت باشه همون روشنی را طرف اختون بگردونن که همون چهره مبارک تا همین نجسای رحمانوف خوب ببینن. من راستیش اکا من دبار هم قصه همی اکم نقل کرد. من افتان کم ترک درد دیل دارم. من بگم من هم جبر دیدم. بهترین. من ممکن بشناسه خیلی بسیار آدم ممکن من بشناسن وای نیست که معرفی کنم خدمت. اشقلب که ای سال 2016 هم سال من دادر عبدالرحیم وصیفم. شف نکنه شفتالو گپ زنه. مشکلی است بفرما. انا اشقلب که هم برادر محکم کردن. من پاسپورتم بچیدگی بود. پاسپورت تاجیکی خارجیش رفتم پاسپورت دیگه کردم. گفتم به تیم مخای اشقلب که ندادن. گفتن که اکای تو خیلی تروریستی نمیستروی. من گفتم خیلی تروریستی خود значит تروریستی خود خب محکمش کنه خود تروریست باشه. تمام تروریست در کار نیست. اشقلب که خیلی برادر من این قصالا در مسکو شیش این سوس شید اشقلب بردنش به تاجیکستان محکمش کردن 23 سالش دادن. من گفتم که خود میسود چبیار مولتر پاسپورت همتی 2016 اگر در هم 2016 رفته است دولی. خب بعد حق میسود آوردم گفتن که تو خیلی کرده انا تو نمیره که رفته و در هم گروهات شامل نشه. من اکا نه به شما شاملم نه دبایو شاملم نه در یگان کس. من یه مهاجرم نه خیلی بنام الله جونم ای همیجان تا هم جمع بودن در سر میام مهنم در غما. در همین جمع وقتی که در بگیم که پیش از این بگیم صحبت‌های ویدیویی و پیش از این استودیو یک شعر ما میخوندم درباره پیش ساز تو من از سحر سخن دم نزنم که زبان چوبیان تو ندارد سخنم ره مگردان و نگه دار همین پرده راست تا من از راز سپهرت گره باز کنم. پیش گپتون زمان یک برادر همین خیلی تماس میگیره بعد سالها در لوبلینا یک جا کار میکنیم بعدا همین خیلی ماده زن دارم من این خیل دارم من اون خیل دارم پول نچلیکاش ورتالیات تفای ورتالیات گپ میزنه. خب ما چند وقت صحبت نکرده بودیم. بعدا حوز ما این اشتیاق ما تنجم خوب گفتم بخود بفرما. بعدا یک کم تر میره بعدا آیسته آیسته شروع میشه. میگم بیا از سیاست دور بیا شروع کنیم که یگان گپ زنیم چه خیلی دیگه در جایی بود. بعد شروع میکنه خلاصه رفتم نه تشید. بعد گفتم که ایت پروستو ایقا پرابلم ای طرف حکومت ترا کدگیان تو دیگر ما چی جایی است که ما ترا سحر جادو کنم پیشش ساز تو من از سحر سخن دم نزنم که زبان چوبیان تو ندارد سخنم. این طرح او گریه و ناله کرد که ما اوتری نمیتونستم. ما اگر هر چقدر کوشش کنم که یک انسان بخواهم که مبارز بشوه و حقگو بشوه در مقابل رحمانوف ایستاد بشوه ما هزار یک نمود بگم که مثال بگم مبالغه و کنایه بزنم که نه که این خیلی که او پرابلم ها را دیده بده این خیلی او گپ زد اون خیلی من نمیتونستم. همون چیز در یادم اومد. خودت میگویی که من نه اون طرفم نه این طرفم ما یک مهاجرم جان در انمی جا آمدگی اگه تصور کنده تی دیگر ما چی بگم اگه دیگر بخشش ده من من میبرم میرم با حضر برادرها برن مقصد نوحقم هدف من ایجا برمده گپ زدن مقصد یگان رکلام نیست که مثال ما یگان وای کنم ایجا جای نمکنی نیست حکمتیو مقصد من همینه که چرا شما در حکمتیو برسونم که یک کانال وی کنن من زنگ زنم درد دل ما بگم من با گروه 24 زنگ نزنم یا که با اونو برادر محمد صابیر زنگ نزنم درد دل ما بگم برای که شما اینو را یا اکستریمیست میگه یا که تروریست شو میگه شما خوی کنه کانال وی کنه کمادورا تروریست بس من همین خیلی من میلیارد آدمو اشغال بکا مقصد که من آدمو که مدارو من میدونم که من تماشا دارم من اول دیدن شناختنم کیم پگای خونه میرم من میدونم اینو برو شما یه مردم من روسی یک چند روز پیش یک آدم خلاصه گفت من 4 دقیقه دیگه گپ میزنم 2 دقیقه دیگه من که نبرو میرم بیا اشقلب که مقصد پاسپورت من ندادن من دیگه پاسپورت کردم با پلی وازبین ای بانک قرض کردم 13000 سومون هم 13000 سومون
من دستر هم پاسپورت خارجی زدگیم نوم الماز مولانورف کردگی اومدگیم سکرت نیست یگون چی نومم الماز مولانورف ای نکی در اصل فامیلیم دیگه میدونه من نکی من این نوم بگم تو کی مقصد بکویم اگر در کارت باشم در کارت نباشم زنگ بزنی نمره تلفن ما بگیری میگم 963 158 71 22 ایمو واتساپ وایبر همه نمود جوندوره همین اینترنت دارم مقصدم کی مقصدم شما پاسپورت من شما نمیتیه 2016 تا امروز پلاس سپوریدم تا همین روز شما نمیتیه من با دیگه پاسپورت از تاجیکستان اگر من اوقا خوینی ملت باشم اگر من مثال ضرر رسون به جامعه باشم مثال شما من هم پاسپورت نمیداده من نمی اومدم نه که من امروز اومدم من یگان کاری خطاگی نکردم من هم که هستم زنم فرزند نمیخورم من 4 تا فرزند دارم مثال قفای زندگی خودم بله خیلی خوب ما فهمیدم هدف شما را فهمیدم شما موضوع امروزه که بود امروز نقض حقوق انسان شده است که حادثه که حقوق تو پایمال شده باشه آیا این را از حقوق از پایمال شوی حقوق خودت میدونی همیرا من فهمیدم که همینجا گپ درباره حقوق من گفتم به همین حقوق من پایمال شده اگه من همینجا بگم که هم پاسپورت من چون نمیتونم تا همین روز 2016 تا این 2021 ساعت اینا 10 شده است کنی و کسایی که از رحمانوف دفاع میکنن میگن تاجیکستان 100% نشتی اگر اون رحمانوف دیگه یگان آدم خیلی نیست که از رحمانوف آشکار ببره گپ زنه هست یگان مردک یا که رحمانوف فقط همین زنکا دفاع میکنن کو کسایی که تهدید میکنن کو کسایی که ببرین کو یک ببینیم تو کو چقدر با قدر قوت دارین نبر آمدن اینها در اینترنت که در این دلالت کننده این است که حکومت ضعیف است حکومت والله قسم به مسرکوهای گروه 24000 زدگی ایش میگه ببروید گپ زنه اوش میگه ببروید گپ زنه به مسرکوهای گروه 24000 زدگی این قدر حکومتی که دبدبه و وایمه و ایرا زندان میکنه و او را میکشه بیاین وزیر ما فقط نمیجه فقط میشینم تو گپ زنم روی ازو اینه برادر گپ زنه یک آدمی بگم فهمیده بیایه مسئول بیایه اون کسایی که اونها مسئولیت امروز و فردای مردم به عهده گرفتگیان کنی دک جان فرمان بر آخر به مهان گوش به خدا شد کی دادی ما را میشنوه کو مسئولین بیاین من برای حقوق گفتم برادر من پیش تنکه بردگی 12 شبانه روز گفتم برادر به غز شته یگان سندودگی نیستم من در یگان چه علم نمیکنم من ای زن اقارت کردن ای مادر اقارت کردن ای پدر ای همه چیز داشتم اقارت کردم من در یگان چه علم نکنم ای زن ای مادر ای خواهر میگو یا خدا را دشنام میکنن تو زن مادر برای اینا یک چیز عادیه یا به خدا تا دشنام میکنن او خدایی که ما عبادتش میکنن والله او را دشنام میکنن من زبس ها دارم دلایل دارم در این باره اون باور کنن که هی برای چرا این اوچه و اپا و این چیزا پروست همین سریاسکا سلا باشدگین برای اینا را مقصد 100 نفر به خدا قبول کنم تلفن هر کسی که با مقامات روبروش است هیچ کدامش همچون یک انسان معامله انسانی با اون جنایتکار حتی باشد یک انسان بیگناه یعنی هیچ وقت یک معامله انسانی نمیکنن اینا ایجابیا چایترا پایترا خواهریترا یا فقط درنگی که نمی آدم فیراد نکنه که برادر عزیز مرحمت ایبری بالا بگذار بیاد صدا آب بگیرم یا لا امید صحبت شو هم وای یا این خیلی میکنن بران مردانک میزنن تا هموی که میزنن تا با میبرایم بیرن در پشت در وقتی که یکون اولاد تا اجداد تا یا اوتا تا یا اوچه تا کدامش کشتگه با پیشی اون میایه میگه قام شنخه من خودم همه جا باشه ما او را میبرارم نمی قدر سوم قطعی بله ای هموی که یک لحظه فقط یک زنگ تلفنی در واتساپ قبول کنم کسانی که از رحمانوف دفاع میکنن همونا باشن که ببینیم که درباره این نقض حقوق انسان در تاجیکستان چی نظر دارن آیا واقعا حقوق انسان نقض میشود یا که چی میگن بله بله خب
برادری که در ایما با ما هستین، شما چی گفتنی هستین؟ آیا چی است در حیات شما کدام حادثه یا واقعه که حقوق شما پایمال شده باشه؟ بله برادر، بله. ما وقتی که اگر گوش کشته باشن، وقتی که ما مقصد نوزن بودم، زن گرفتم مقصد، وقتی زن ما زکس فایرات کردم، مقصد که برای زکس کردن رفتم، مقصد ما زن ما مقصد سطر مقصد کم که مقصد در پیش یمو بدبختای حرامزاده مقصد یگم جوش مقصد نتوا. وقتی ما زکس درآمدم اونجا یک زنک شیشتگی بود. وقتی درآمدم گفت که اینجا با سطر ممکن نیست در آمدن. ما گفتم چی با ممکن نیست؟ خیلی اینجا قانون گفت رئیس جمهور مقصد شما باید که سطر مقصد سر زنتون مقصد بگیرین بعد بدروین در چیز عکس ده. ما گفتم کدام قانون در کجا گفته که همین سطر مقصد بگیرین؟ میگه قانونی مقصد رئیس جمهور های. ما رئیس جمهور مسلمان نیست مقصد که تو سطر الله که فرض های که تو فرض الله میگردی مقصد ای مرگ گرفته نمیتونین. فردا روز قیامت همه یک جا میریم پیش الله. روز قیامت شما چی جواب میتین داری؟ یک کسی گشت همونجا مقصد خیست اومد به سر مرا، ما کم پدرم قطیم بود والله قسم اگر همون زنه کنی ترد پرد میکنم مرد چنی نه که مرا در همون اولاد مقصد در همون اولاد برادر ما باشه همتری گفتم ما والله قسم همون پدرم کم تره ما گرفت اگر والله قسم ما در همونجا یا میکشتم شما یا میکشتم نو قرار داشتم دیگه. درست برادر. مقصد همین قانون مقصد همین قانون الله که مقصد انسانیت مقصد هر یک مرد مسلمان هر یک زن مسلمان مقصد همین قانون باید که رعایت کنه. او مسلمان نیستن در حکومت شیشتگی در سر وظیفه. اگر الله بترسن بله اگر الله بترسن بیرانه میروند. و خب راستی در بین اونها هستن جوان مردایی که اونها دلشون میسوزه، اونها منتظر هستن که هر چقدر که مردم بیدار شدن میگیره اونها روحیه گرفتن میگیرن. اونها یک آرزو و امیدشون در بیدار شوی ما و شما میبینن. یعنی که از داخل کشور هم حتی انسان‌هایی که در لباس حربی هستن اونها هم حتی امروز از همین رژیم رحمانوف بیزار شدگی هستن. خب یک لحظه. خب برادری که در واتساپ تماس گرفتگی هستین سلام علیکم. سلام علیکم آقای خوبی تنجی؟ خدا را شکر میشود. فقط ما زنگ را قبول میکنم در این رقم در واتساپ کسی که از رحمانوف دفاع میکنه. زنگ میزنم یا سوال دارم سه مشت زنگ میزنم تلفن رو نمیگیرن التماس نکشن برای همین حقوق میگن برای همین. خب مثال زنگ میزنن حقوق هم تنجای هیچ کاره هیچ نمیگه 100% زنجیر قد دستاتون نبستیان همه تنجای میگن مثال و همه آدمای همین دولت تن حکومت هم اگه دین یا ویدیو را نگاه کردیم یا رابط شاید کار میکنه داشنو میشدن دو کسا بردن در دروی ماشین لغت کردن برش کردن همین کجا بله اون ویدیو رو من دیدم. بله. خب اینجا یک برادرایی که من نمیدونم که این برادر یکون پیغام نوشتنی بده هستم با از او موند است. اینجا یک فونکسیای دیگر به نام سوپر چت است. اونو با البته بگیم که پلاتنی هست. کسانی که کدام پیغام دارن برای مردم میرسونن یا که خطی کدام گفتنی هستند که میخواهند در این اسکرین ما نشان بدیم برای مردم بگذاریم و پیغامشان برای مردم بخونیم. به این شکل میتونن که هم بگیم یاردم شما برای مبارزه و برای مبارزان می شود و دیگر اینکه پیغام شما هم خوانده می شود و هم در اسکرین گذاشته می شود. اینجا یک برادر $19 گذراندگی است در همین سوپر چت. برادر تشکر زیاد. خداوند این خیر شما را به درگاهش قبول بکنه. خلاصه به این شکل هر کسی که کدام پیغامی که داشته باشه حداقل یک چیز نوشته کنین که این هم پیغام شما برای مردم رسانده شود و اینجا خوانده شود و هم کمک شما برای مبارزه می شود. سلامت باشین. خب برادری که در ایمو تماس گرفتگی هستین تشکر زیاد. اینجا ما
یک زنگ دیگری قبول میکنیم در واتساپ انشالله که باز در آینده هم صحبت میشیم. سلامت باشین برادرها، سلامت باشین. زنده باشین. خب برادرایی که در استودیو با ما هستین، برای شما هم تشکر. اینجا دیگرها هم آماده داخل شدن در استودیو هستن، اما متاسفانه اونها با چهره نیستن و من اونها را قبول کردن نمیتونم. کسانی که بدون چهره با آواز میخواهند تماس بگیرین میتونن که در واتساپ و ایمو تماس بگیرین. زنده و سربلند باشه برادرایی که در استودیو با ما هستین. پناه خدا نگهبان تو باشه. همین گفتنیم که مقصد برای همه آدمای حکمتدارا گفته استم که یک کانال اگر یوتیوب بوی کردن نتونه، من پروگرامیست نیستم که من عقل میگیره که یک تا یوتیوب بوی کنم، من خیلی کانال بوی کنم. لوگین پارول شمیتیم تو چهره زمین برادر اشرف حسین. اگر شما مثال من نوای نکنه که نمره در بالا ذکر کردی بودم، واتساپ وایبر ایمو هم چی دارم، زنگم بزنه هوی میکنه میتیم تو. مقصد این مردم با اینو را زنگ نزنن، با شما را پرما افیر بختو زنگ زنن، درد دلش مردم بگه. ما ایجا گپ زنیم که نهگور فقط در میره. شما آیا نمیدونید؟ بله تشکر برادر. ما ان شاء الله که پیغام شما رو گرفتن. و علیکم السلام. در واتساپ تماس گرفتگین بفرمایید. موضوعی که امروز گذاشتیم برادر شما از رجل، ما امیدوارم که کسانی در واتساپ تماس بگیرن که اونها مخالف رژیم رحمانوف هستن، اونها از رحمانوف دفاع میکنن. اگر شما از همون جمله باشین مرحمت و در غیر این صورت ما زنگ شما را قطع میکنم. نه از رجل، ما فقط مخالف همین رژیم پشوای در ایمو تماس بگیرید. خیر. خب سلامت باشه برادرایی که در استودیو با ما هستین. من نمیدونم من آخر سخن کنم. خب برادر خدا نگهدارت. بفرما برادر.